سلام، به کانال یوتیوب تایم خوش آمدید. امروز اومدم تو این ویدیو براتون توضیح بدم که آیا اگه تامنیل کسی رو استفاده کنیم تو ویدیومون شامل کپی رایت میشه یا برای کانالمون اتفاق بدی میفته یا نه. تامنیل اولا که بگم همون کاور میشه برای کسایی که نمیدونن، یعنی کاوری که روی ویدیو میاد که بهش تو یوتیوب میگن تامنیل. بهتون بگم که همونجور که میدونید اگه ویدیوهای کسی رو بدون تغییر، یعنی ویدیوی کسی رو برداری هیچ تغییری روش انجام ندی بذاری رو کانال خودت، شامل کپی رایت میشه و یوتیوب میتونه برات اخطار بده و با 3 تا اخطار میتونه کانال تو برای همیشه از دسترس خارج کنه. اما آیا کاور کسی هم استفاده کنی باز این اتفاق میفته؟ باید بگم که خیر، خیالتون راحت باشه. من خودم تا حالا چندین بار از کاورای اشخاص دیگه توی کانال مستر تایری که کانال آنباکس و ریاکشن موبایلمون هستش انجام دادم و هیچ اتفاقی نیفتاده. باید بگم که خوشبختانه میتونید تامنیل دیگران رو داخل ویدیوهاتون استفاده کنید اگه تامنیل با کیفیتیه و اصلا هم هیچ ایرادی نداره، بدون هیچ تغییری میتونید بذارید داخل کانالتون. ولی اگه از من میشنوید یه تغییر کوچولو بدید داخلش بد نیست، اما اگه تغییرم ندید اصلا هیچ ایرادی نداره و کپی رایت نمیگیره و خیلی هم راحت میتونید ازش استفاده کنید. راستی اگه آموزششو بلد نیستید، من توی ویدیو قبلیم که لینکش این بالا یا این بالا براتون میاد، بستگی داره که یوتیوبتون فارسی باشه یا انگلیسی، لینکشو براتون گذاشتم، برید اون ویدیو رو هم ببینید که یاد بگیرید تامنیل رو چجوری دانلود کنید. خیلی ممنونم که تا اینجا با من همراه بودید. لطفاً لایک و سابسکرایب و کامنتاتون نره که کلی دلگرمیه برای من. ازم حمایت کنید تا ایشالله به زودی کلی پستای خفن با هم دیگه بسازیم و ازشون استفاده کنیم. تا ویدیو بعدی، یا حق.